روایت مرتضی یک روایت فوق‌العاده دارک و ترسناکه. روایتی که برای یه جوان توی اون سن خیلی میتونه شوکه کننده باشه. دنیای تاریکی توی این روایت صداش زده. درود و مهر دوستای قشنگم، خوش اومدید به یک برنامه دیگه. خوشحالم که یک بار دیگه مهمون خونه‌هاتون شدم و این بار با شما و برای شما مهمونتون شدم. ازتون خواسته بودم که داستان‌های زیباتون، جذابتون، ترسناکتون و فوق‌العاده‌تون رو و اون لحظه‌های سخت و وحشتناکی رو که از سر گذروندین و با ماورا طی کردین رو برای من بفرستین. و مرسی از شما که کلی اتفاق و روایت فرستادین. امروز میخوام روایت مرتضی عزیز رو بگم و براتون بخونم و با شما به اشتراک بذارم. امیدوارم شما هم خوشتون بیاد. پس میریم روایت مرتضی رو بشنویم. بچه‌ها، چون خیلی ریز میشد توی گوشی من، مرتضی عزیز برای من تکست دادن از اونجایی که خیلی ریز میشه و احتمال داره که خیلی اذیت بشم موقع خوندن و شما هم اذیت بشید موقع شنیدن، این داستان رو روی کاغذ نوشتم تا راحت‌تر بتونم براتون بخونم. مرتضی میگه: سلام آبجی شیرین، ممنونم از همه برنامه‌های قشنگت. من و خانومم واقعا کیف میکنیم. سلام مرتضی جان، ممنونم که همراهیمون میکنیم. فقط لطفاً پرکارتر باشین. برای من چندین سال پیش اتفاق وحشتناکی افتاد که شاید فقط برای یکی دو تا از دوستا و برادرم تعریف کردم. شما که گفتید اگر داستانی و اتفاقی دارید برام بفرستید، گفتم شاید بهترین جا باشه واسه تعریف کردن این اتفاق که من تو اون شب ترسناک چی کشیدم. آبجی شیرین، اسم واقعی من فیض‌الله است، نام پدر بزرگم، اما مرتضی صدا میکنن. الان 38 سالمه و این اتفاق به 18 سالگی و 19 سالگی من برمیگرده که چون اهل درس خوندن نبودم سربازی رفتم. اون موقع ها خب پختگی الان رو نداشتم و یک جوون بسیار شر و شیطون بودم. خیلی پدر و مادر خدا بیامرزم رو اذیت کردم. خدا پدر و مادرت رو رحمت کنه مرتضی عزیز. از شانس بعدم آبجی برای سربازی به یه شهر دور افتادم. خودمون که نور زندگی میکنیم و من افتادم شهر بیرجند و پادگان 04. چند ماهی از سربازیم گذشت و خیلی به من سخت میگذشت. من با اون غرور و تنبلی و حاضر جوابی که داشتم واقعا نمیتونستم شب و روزهای سربازی رو تحمل کنم. مخصوصا که کلاً یک جای دیگه بودم، دور از شهر خودم و خیلی با هم خدمتی هم نمی ساختم. آقا بگذاریم. میگم که آموزشیم که تموم شد افتادم 04 بیرجند. چند ماه دیگه از سربازیم گذشت، حدود 4 ماه که من یک کار اشتباهی انجام دادم و قرار بود بازداشت و دادگاه نظام برم. همه منو میترسوندن که دادگاه نظام وحشتناکه و به خاطر این کار تو زندونی میشی، جریمه میشی و به خدمتت اضافه میشه. سرتون رو به درد نیارم. خیلی این اتفاق خجالت آوره. ترجیح میدم که تعریف نکنم. آبجی، همین ترس ها و ندونم کاری ها و جوونی کردن ناعاقلانم باعث شد من از پادگان فرار کنم. توی شهر غریب آواره شدم. خونه هم میترسیدم برم چون فکر میکردم همین که سوار اتوبوس بشم توی مسیر منو بازداشت میکنن و منو میگیرن یا خونمون میان دنبالم. و اصلا پدرم احتمال داره منو خونه راه نده و کلی با اونا بحثم بشه. یه شب رو توی ترمینال و پارک کنارش گذروندم و فرداش یکی از همخدمتی هام که اهل همون شهر بود تونست یه جایی رو برام دست و پا کنه تا آبها از آسیاب بیفته و بدونم چی کار میکنم. حسن همخدمتیم قرار بود منو ببره خونه یکی از دوستای برادرش که دانشجوی شهر بیرجند بود و اهل یه شهر دیگه. اما متاسفانه خانواده‌اش بیخبر اومده بودن تا از پسرشون خبر بگیرن.
بنابراین دوباره موندم که کجا برم. حسن که شرایط منو میدید و بدشانسی منو میدید پیشنهاد داد لااقل امشب رو برو به کوره آجرپزی عموم. اونجا میتونی استراحت کنی و بخوابی. کوره آجرپزی عموش انگار نزدیک شهر بود و چند وقتی بود که کسی ازش استفاده‌ای نکرده بود. آدرس رو به من داد و گفت یه مقدار خرت و پرت بخرم و برم اونجا. سمت شهر ما کوره آجرپزی زیادی وجود نداره یا من اصلا ندیدم تا اون موقع. بنابراین هیچ تصوری از جایی که داشتم میرفتم نداشتم. این کوره آجرپزی توی مسیر یک روستا بود که باید از مینوبوس روستا 5 کیلومتری قبل از روستا پیاده می شدم و توی دل بیابون 2 کیلومتری پیاده به سمت شرق جاده می رفتم تا برسم. تا کوره بعدی هم از اون کوره 2-3 کیلومتری راه بود. من از سوپری مقدار خوردنی و شمع و کبریت و غیره گرفتم و راه افتادم. حدود عصر بود. هنوز هوا تاریک نشده بود که از مینوبوس پیاده شدم تا مسیر پیاده روی رو طی کنم. آبجی هر چی میرفتم نمیرسیدم و هیچ چیزی جز از خیلی خیلی دورتر ماشین های جاده اصلی که به زحمت دیده میشدن دیده نمیشد. البته اینم بگم که توی شرایط عصبی و فکری خیلی بدی بودم که اصلا فکر نمیکردم دارم کجا میرم و شب رو قراره چطور بگذرونم. فقط میخواستم یک جایی باشه که بتونم با خیال راحت بخوابم. 2-3 روزی بود که درست واقعا نتونسته بودم بخوابم. به کوره که رسیدم یک چند تا اتاقک سیاه شده مخروبه داشت که بعضی تونل شکل بودن و سیاه از سوخت گازوئیل و روغن سوخته و غیره و یک برجکی که دورش با آجر و خشت رفته بود بالا و چند تا تانکر آب و بشکه‌های خالی و نیمه پر گازوئیل و غیره. اینجوری بگم که انگار یک جای مخروبه خشتی بود تو دل بیابون که حتی یک تپه هم توی اون بیابون دیده نمیشد. آها، یه قسمت زمین جلوی کوره هم از بس خاک کنده بودن گود شده بود. سکوت خیلی عجیبی داشت که وقتی توی سایه ساختمون نشستم صدای مگس و گاهی بادی که به پلاستیک های لای خارها و آفتابه و ظرفای افتاده اونجا میخورد میشکست. نمیدونم بیابون کویری رفتین یا نه، چون این صدا رو اگه رفته باشین قشنگ میفهمین چی میگم و حتما شنیدین. خستگی که در آوردم یه سری به ساختمون زدم و دور تا دورش رو نگاهی انداختم. اتاق‌ها یکی سقفش که گنبدی بود ریخته بود، یکی در نداشت، یکی دیوارش ریخته بود و پایین کوره هم که خیلی نگاهی ننداختم فقط مثل یک تونل زیرزمینی بود که اتاق بود و دیواراش سیاه و ترسناک بود. از بس که ترسناک بود حتی نمیخواستم ببینمشون. همون بالا یه اتاق خیلی کوچیک بود که خب در و پنجرهش و دیوار و سقفش تقریبا مرتب بود. اونجا رو انتخاب کردم که شب رو اونجا بخوابم. کف اتاق هم یه موکت بود، 1-2 تا پتوی کثیف و کلفت و یک بالشت از این بالشت‌های دراز قدیمی اونجا افتاده بود که این بالشت خیلی هم سفت بود. یه چند تا لیوان و یه کتری و ظرفای لپر استیل و ملامین قدیمی هم دور و برش بود. یه مقدار چوب از جعبه‌ها و خارهای افتاده اطراف جمع کردم تا برای شب آتیش درست کنم. دیگه هوا داشت آروم آروم تاریک میشد و اگه بدونید شب‌های کویر و جاهای گرم و خشک خیلی سرد و خنکه. آتیش رو درست کردم جلوی در همون اتاقی که در و پنجره داشت و قرار بود بخوابم. و یه تیکه چوب هم که محکم بود و پیداش کرده بودم رو از تیکه های پلاستیکی که بهش وصل بود جدا کردم تا بتونم پشت در اتاق بندازم. آبجی هوا که تاریک میشد همینطور هم ترس می اومد سراغم. حالا فقط اونجا سکوت بود و هیچی اما یه حال پر از وحشتی همیشه از توی دلم و به خودم میگفتم چرا اومدم اینجا؟ لااقل پارک و ترمینال خیلی بهتره، روشن‌تره، آدم هست اونجا. اینجا چی؟ هم ساختمون کوره داشت با تاریک شدن هوا ترسناکتر میشد و یک مکان دیگه در و پنجره های نداشتش مثل سوراخ های تاریک شده بودن و دیوارهاش هم که نگم براتون زیر نور ماه کاملا عجیب و غریب شده بودن. از اونور صدای این باد هم میپیچید، گاهی تو ساختمونه و گاهی هم به آتشغال و لوازم خالی افتاده اطراف ساختمون و صداهای عجیب و غریبی از خودش در می آورد.
آتیش رو هم که روشن کردم، نور آتیش که شعله بالا و پایین میرفتم اطراف و شکلش رو عجیب تر میکرد. خلاصه آبجی نشستم جلوی آتیش، یک کمی از خوراکیایی که خریده بودم خوردم و هرچی گشتم آب ندیدم که بتونم یک چایی بذارم. یه بطری کوچیک آب داشتم، اونم اینقدری نبود که بشه باهاش چایی گذاشت. با همون کیک و آب و غیره رو خوردم تا بره پایین. بعدش دیگه به کارهای بد و اشتباه هم فکر میکردم و به سوختن چوب‌ها و آتیش نگاه میکردم. ساعت هم نداشتم چون یهو فرار کرده بودم، هیچی نتونسته بودم بیارم همراهم و وسیله هم توی پادگان جا مونده بود. از خستگی و سکوت و گرم شدن کنار آتیش دیگه داشت خوابم میگرفت. چشمام داشت سنگین میشد و پلکام روی هم میرفت. فکر میکردم شاید 10 دقیقه یک روبی میشه همینطور نشسته چرت زده بودم و دوباره چشمام باز میشد. از بس سرم میافتاد پایین، گردنم دیگه درد گرفته بود. اما دلم نمیخواست برم داخل اتاق و راحت بخوابم. انگار که میرفتم داخل این فکرام میومد توی سرم و اجازه نمیداد که بتونم بخوابم. دستمو گذاشتم زیر چونم و یه تکیه گاه برای سرم درست کردم تا گردنم درد نگیره و چشمامو بستم. صورتم با آتیش گرم شده بود و حال خوبی داشت. سکوت بود و سکوت که یهو احساس کردم یه چیزی از روبروم رد شد. سری چشمامو باز کردم. دور و برم رو نگاه کردم. هیچی نبود. پا شدم. کنار اتاق رو نگاه کردم. نه هیچی. و فکر کردم که شعله آتیش بوده و من خیال کردم که یک چیزی از روبروی من عبور کرده. دوباره نشستم اما خواب دیگه از سرم پریده بود. همینطور اطراف و با چشمام زیر نظر گرفته بودم و نگاه میکردم که دوباره احساس کردم از گوشه چشمم یه سایه دیگه عبور کرد. به سمتش که نگاه کردم هیچی نبود و این اتفاق چند بار تکرار شد. فقط نفس عمیق میکشیدم و فکر میکردم حیوانیه یا نور و تاریکی داره سایه درست میکنه و من فقط از تنهایی و کم خوابی دارم خیال پردازی میکنم. آشغالای اطراف رو جمع کردم، خوراکیای مونده رو برداشتم. همینطور که نشسته بودم جلوی آتیش چند تا چوب به آتیش اضافه کردم و پا شدم که برم داخل اتاق. یعنی خواستم وارد اتاق بشم، صدای پچ پچ و حرف زدن شنیدم. و جالب اینجا بود که این صدا توی فاصله خیلی نزدیک از من بود. یهو برگشتم. دیگه واقعا خواب از سرم پریده بود و ترسیده بودم، اما باز هم هیچی اون اطراف دیده نمیشد. فقط مطمئن بودم که من چیزی شنیدم. شمع رو روشن کردم، توی اتاق رو یه نگاهی انداختم و شمع رو گذاشتم داخل اتاق. از جلوی در هم فقط سرم رو به اطراف چرخوندم و اطراف رو نگاه کردم و رفتم داخل. دقیقاً روبروی در نشستم، به دیوار تکیه کردم، در رو هم نبستم و آتیش هم توی 2 قدمی جلوی در بود و میسوخت. یکی از پتوهای زمخت و کلفت رو که اونجا افتاده بود کشیدم روی پاهام و دست به سینه با پای دراز شده و زیر پتو فقط به بیرون نگاه میکردم. چند دقیقه گذشت و نه دیگه چیزی دیدم و نه دیگه چیزی شنیدم. دوباره سکوت اومد و سکوت. خیالم راحت تر شد و فقط توی ذهن خودم رو سرزنش میکردم چرا واقعا الان اینجام، که چرا اومدم اینجا، چرا نپرسیدم اینجا چه جور جاییه. من فکر میکردم یه خونه از حالا دورتر اما توی یه روستا، نه یه کوره آجرپزی و یه مخروبه وسط بیابون. دقیقاً آبجی نمیدونم چقدر خوابم برده بود که با صدای شلوغی پچ پچ کردن و رفت و آمد و کلاً انگار وسط شهر بودم پریدم از خواب. نمیتونستم تکون بخورم، فقط با چشمام اطراف رو نگاه میکردم و هیچی نبود. آبجی ولی سر و صدا واقعاً میومد. میگم انگار هیچی نمیبینی ولی وسط یه شهری، وسط یک بازار، این پچ و پچا به قدری زیاد بود که گفتم شاید چند تا گله و چوپونن که دارن رد میشن یا دارن میان سمت من.
دیگه ترسیده بودم، قلبم تون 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 میزد. پا شدم، یه شمع دیگه روشن کردم، دیدم نور زیادی نداره. یه دستمال اونورتر از تو خاک زده بود بیرون. کشیدمش بیرون، تکونش دادم و به یه چوب بستمش و آتیشش زدم و رفتم سمت صدا. اما تو اون تاریکی واقعا باید میفهمیدم صدای کیا هست. نکنه دزد باشن، اصلا یا کسی رو کشتن. یه فکرای عجیبی از سرم رد میشد تو اون لحظه که نگو. هیچ نوری هم اطراف نبود، اما صدا قطع نمیشد. تو ذهنم میگفتم خب اینا تو تاریکی چطور راه میرن؟ چرا نور ندارن؟ باز بیشتر میترسیدم. دور تا دور کوره رو نگاه کردم، هیچی نبود، اما صدا قطع نمیشد. اومدم بیام سمت اتاق و دیگه واقعا فکر میکردم توهم زدم که جلوی دری که زیر کوره بود و پله میخورد به پایین صدا رو واضح‌تر و بلندتر شنیدم. یه قدم برگشتم عقب و به تاریکی اون ورودی نگاه میکردم. صدا از این داخل بود. یا خدا، یا امیرالمومنین، مگه میشه؟ اگه کسی اینجا زندگی میکرده چرا پس تو این مدت بالا نیامده؟ اصلا چرا رفیقم بهم نگفته که تنها نیستی؟ اونجا تنها نیستی اونجا. آقا من به قدری دیگه ترسیده بودم که نگو. حالا مونده بودم برم پایین یا نرم. مونده بودم برگردم سمت اتاق یا برم ببینم این پایین چه خبره که صدا داره هی واضح و واضح تر میشه. ولی اگه نمی رفتم پایین دیگه یک لحظه هم نمیتونستم توی اتاق بخوابم یا دووم بیارم. نوریم از داخل اون پایین، از داخل اون زیر نمی اومد. تاریکی بود اما پر از سر و صدا و این منو بیشتر می ترسوند. آروم آروم با ترس، آبجی یعنی با ترس، انگار یه جا گیر می کنی و باید بری و ببینی چه خبره. باید بری ولی از ترس توان راه رفتن نداری. من دقیقا تو این حالت بودم. آروم آروم پامو میکشیدم دنبالم، یعنی قدم نمیزدم، پاهام از ترس نمی اومدن همراهم و من اونا رو به زور میکشیدم تا فقط بفهمم اون پایین چه خبره و این صداها به خاطر چیه. وارد که شدم دستمو از دیوار گرفتم که فقط نیفتم. از پله پایین رفتم. دیدم روبروی یک راهرو مثل یک تونل. باید بایستم چون انتهاش بود و من اونجا ایستادم و روبروی تونل نور رو گرفتم. تا ته راه رو اون تونل روشن شد. اطرافش اتاق بود که فقط ورودیاشون دیده میشد و تاریک بود، مثل یه سوراخ توی تاریکی. صدا دیگه قطع شد. همین که نور افتاد توی اون راه رو صدا قطع شد. یهو بعدش شاید 20 ثانیه سکوت دوباره صدای پچ پچ که انگار دیگه دعوا شده باشه بلندتر شد و از توی اون اتاقها کلی آدم سیاه اومدن بیرون و توی راه رو به روی من ایستادن و به من زل زدن. چشماشون دیده نمیشد اما از هیبت انسانگونهشون میتونستم بفهمم که روبروی من ایستادن و دارن منو نگاه میکنن و کلی سر و صدا دارن. احساس میکردم وسط یک عروسیم، از نظر سر و صدا میگم، یا وسط یک دعوای بزرگ چند تا قبیله و لشکرم. نزدیک 100 نفر موجود سیاه و بعضی حتی خاکستری شبیه آدم روبروم هستن. قلبم میخواست وایسته. اینا انگار منو نگاه میکردن، منم اونها رو. فقط میفهمیدم که روبرو من. انقدر سر و صداشون زیاد شد، انقدر دیگه ترسیده بودم که نفهمیدم چطور زدم بیرون و فقط میدویدم که افتادم توی همون گودی که ازش خاک برمی داشتن. تمام لباسام خاکی شد و زانوم زخم شد و واقعا دیگه بعدش نفهمیدم من چطور خودم رو رسوندم به اتاق. درم بستم، پشت درم با یه چوب انداختم. از وحشت تو کنج اتاق ایستاده بودم، فقط میگفتم یا الله یا الله، یا امام رضا، یا حضرت علی، یا خدا. یعنی همه امام ها رو من صدا زدم. اون لحظه 100 بار به خدا گفتم من غلط کردم و از ترس زبونم بسته نمیشد. همینجور که تو کنج اتاق ایستاده بودم و درد پام امونم رو بریده بود، از در و پنجره هم بیرون رو نگاه میکردم و هیچی نمیدیدم.
داشتم التماس میکردم به ائمه، داد میزدم، خدا رو صدا میکردم. دیگه حتی به صدای اونا فکر نمیکردم، بس که خودم اسم امام ها رو داشتم داد میزدم. بی اختیار رو با التماس فکر کنم چند دقیقه همین طور بودم که دیدم هیچی دنبالم نیومده و بیرونم هیچ چیزی دیده نمیشه. با گریه دیگه تموم کردم حرف زدن هامو و التماس کردن هامو. همونجا که چسبیده بودم به دیوار اومدم پایین و نشستم. دیگه سکوت شده بود و هیچی. انگار اتفاقی اصلا اونجا نیفتاده. انگار من همچین چیزهایی رو اصلا ندیدم و نبوده، جز شلوار پارو و لباسای خاکیم و زانوم که خراش برداشته بود و خون ازش می اومد. گریه می کردم. دیگه آبجی دیدم من خودم رو خیس کردم. همون موقع که اونا رو دیده بودم بیشتر گریم گرفت. اطراف سکوت بود و هیچ حرکتی، هیچ سایه‌ای. گریه هم داشت کمتر می شد تو سکوت که یهو چند نفر می زدن به در. گم به در می زدن. دوباره شروع کردم به دعا خوندن. دوباره شروع کردم اسم خدا رو، ائمه رو آوردن. در تموم می شد به پنجره می زدن. پنجره تموم می شد روی سقف توپ داشتن راه می رفتن و انگار لگد می زدن. دیوار تموم می شد، سقف شروع می شد، پنجره شروع می شد، در شروع می شد. تمام اتاق داشت صدای تاپ اینا رو میداد. واقعا دیگه نمیتونستم تکون بخورم. انقدر در رو تکون میدادن محکم که هر لحظه فکر میکردم الان میشکنه. من از ترس و وحشت فقط داد میزدم. میگم اسم خدا، ائمه، هر چی بلد بودم، هم توحید، چه با ربط و چه بی ربط، فقط قسم میدادم و میخوندم. اما انگار نه انگار. اینا میزدن به در و دیوار. بعد دیگه فقط زدن به در و دیوار نبود، اسمم هم صدا میکردن. آبجی، مرتضی بیا بیرون، مرتضی بیا بیرون. آبجی، خدا برای کسی نیاره که صدا بشنوه و هیچ کسی نباشه. من واقعا دیگه تسلیم شده بودم. جالب آبجی که تو حرفاشون به من میگفتن مرتضی تو اینجایی اما وحید مرد، مرتضی تو اینجایی اما وحید مرد. به تکرار یا اسمم رو صدا می زدن یا این کلمه و این جمله رو می گفتن و من هیچ ربطی بین خودم و وحید نامی که دارن میگن پیدا نمی کردم. من تو سکوتی که داشتم اشک می ریختم و تسلیم شده بودم. دیدم مثل آتیشی که من روشن کرده بودم جلوی در، 3-4 تا کپه آتیش دیگه هم بیرون روشن شده. انقدر همه چی دارک شده بود اون لحظه، انقدر همه چی وحشتناک شده بود، انقدر سر و صدا می اومد، انقدر اسمم رو میشنیدم، انقدر وحید مرد رو میشنیدم، انقدر آتیش های گوناگون رو میدیدم که دیگه فکر میکردم من فردا رو نمیبینم، من میمیرم. آبجی از حرفاشون، از زدنشون به در و دیوار، از سایه‌شون که میافتاد روی دیوار اتاق که یادم رفته بود براتون بگم، چون شمع روشن بود اول فکر کردم سایه خودمه، اما دیدم نه، من که کنج اتاقم از ترس پتو رو کشیدم روی خودم، ولی اون سایه انگار روبروی شمع ایستاده بود و بعد اومد نشست. اونجوری که اون سایه نشست مثل این بود که ایستاده بود روبروم توی اتاق و بعد دقیقاً توی یک وجبی صورت من نشسته. دیگه قلب و مغزم نمیکشید آبجی. سرم رو زیر پتو کردم و با دستام خودم رو محکم گرفته بودم. تو همین حین که وحید مرده، مرتضی بیا بیرون، مرتضی بیا بیرون بهم میگفتن، من از ترس اشک میریختم که دستم به جیب پیراهنم خورد. اول بی خیال بودم، بعد یادم اومد ای خدا جان، این درش که آوردم، نمی خدا جان این دعای ناده علیه که مادرم برام گذاشته بود تو جیب لباسم، چون من هیچ دعای دیگه واقعا بلد نبودم تا اون موقع. باعث خجالته، ولی بلد نبودم واقعا جز توحید و رحمان. سری درش آوردم، خدا رو شکر لایه پلاستیکی داشت، از همینایی که توی مغازه ها میفروشن،
با اینکه لباس خدمتم رو چند بار حتی شسته بودم، نه توی جیباشو گشته بودم و نه متوجه شده بودم و نه خدا رو شکر اتفاقی برای اون دعا افتاده بود. تو همون شرایط وحشتناک سرم رو از پتو در آوردم و زیر نور شمع با اون همه تق و طلوق و مرتضی گفتن و وحید مرده و چرت و پرتاشون شروع به خوندن کردم. خوندم 1 بار 2 بار 3 بار، اما برعکس سر و صداشون کم نشد که هیچی، انگار وحشی شده بودن. بیشتر میکوبیدن به اتاق، تا اینکه یه لحظه احساس کردم بس که دارم من این دعا رو میخونم یه کسی به هم یه سیلی محکم زد. از سنگینی سیلی که توی گوشم خورد و گریه ها و ترس و وحشتم بیهوش شدم. چشمامو که باز کردم هنوز صبح نشده بود، اما هوا داشت رو به روشنایی میرفت. شمع افتاده بود و خاموش شده بود. آتیش خاموش شده بود و فقط سکوت بود. در اتاقم باز بود و من همونطور چون باطمه زده زیر پتو بودم. دیگه سکوت شده بود. دیگه چشمام کوره رو درست میدید. تاریکی رفته بود و من خدا رو شکر هنوز نمرده بودم. خیلی ترسناک و وحشتناک بود. جای سیلی که خورده بودم درد میکرد و رد انگشتا روی صورتم انگار مونده بود. زانومم که پوستش کنده شده بود به زحمت و کلی درد، چون واقعا نمیتونستم با اون زانو راه برم و اون حوادثی که پشت سر گذاشته بودم. خودم رو کشون تا لب جاده رسوندم و برگشتم شهر. خودم رو معرفی کردم تا قرار هر اتفاقی بیفته. ولی از اون وقت، یعنی از همون روز، دیگه حوصله حرف زدن با کسی رو نداشتم. حتی خانواده‌ام تا مدت‌ها آبجی گوشه گیر شده بودن. برای کسی هم تا مدت‌ها این داستان و این روایت و این اتفاق رو تعریف نکردم. میدونستم که اگه تعریف کنم، بگم که من واقعا از ترس خیس کرده بودم و ترسیده بودم، به هم میخندن و مسخرم میکنن که آی بچه نازنازی ترسیدی و به هم میگن تو توهم زدی. اما آبجی من واقعا دیدمشون. وقتی مطمئن تر شدم به هر اتفاقی که برام افتاده بود واقعیت داشته، لحظه بود که وقتی برگشتم پادگان از هم خدمتیام شنیدم وحید، یکی از بچه‌های تازه وارد به پادگان ما بعد از برگشتن از میدون تیر، وقتی داشت اسلحه‌اش رو پاک می‌کرده، تمیز می‌کرده، متاسفانه تیر خورده و کشته شده. دیگه انگار 1000 نفر بهم میگفتن اگه تعریف کنی دوباره اون موجودات سر کله‌شون پیدا میشه و آزارت میدن، چون هر چی گفته بودن درست بود. و من دیگه یقین داشتم که هیچ خیالی نبوده و تمام اینا واقعیت بوده، چون خودم رو هر لحظه توجیه میکردم که نه نمیخواستم باور کنم که من چی دیدم و اون شب چطور به من گذشته. تا اینکه 10 سال بعد که توی یه جمعی با دوست و برادرم بودیم و صحبت از موجودات ماورایی شد و اونا هم اتفاقهایی رو که اگر دیده بودن و براشون پیش اومده بود یا از پدر بزرگی مادر بزرگی شنیده بودن تعریف میکردن، منم تعریف کردم، چون بقیهشون یه جورایی تجربه کرده بودن، پس مسخرم نمیکردن. خیلی طولانی شد آبجی، اما خب دوست داشتم واقعا حالا که میخوام برای شما و بچه‌های خوب کانال بنویسم، چون میدونم اینجا قضاوت نمیشم، دقیق تر بنویسم. معذرت میخوام، من خیلی تحصیلات ندارم، اگر درست و از کلمات بهتری استفاده نکردم عذرخواهی میکنم. فقط آبجی به مخاطبها و بچه‌های کانال بگید وسط بیابون توی چادر یا حتی بدون هیچی بخوابن
اما هرگز توی خرابه ها و جاهای متروکه که ساختمون نیمه کاره داره نخوابن. چون من ماجراهایی که از دوستام و باقی هم دارم میشنوم خیلی به این مکانها ربط داره. شاد باشی آبجی، شما و بچه‌های کانال. به امید سلامتی برای همه. ممنونم مرتضای عزیز، ممنونم که این اتفاقی که برات پیش اومده رو با من و بچه‌های کانال به اشتراک گذاشتی. بچه‌ها، من خواستم دقیقاً ادبیات خود مرتضای عزیز باشه، بنابراین تغییری توی نوشتارشون ندادم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. شما هم اگر داستانی، اتفاقی، روایتی داشتید که براتون پیش اومده یا از اطرافیانتون هست، حتما برای من بفرستید تا با باقی بچه‌ها به اشتراک بذارم. همونطور که گفتم میتونید توی تلگرام به من پیام بدید که اگر خواستید از صدا و تصویر خودتون هم استفاده کنم. در ضمن ممنونم از لایکاتون، سابسکرایباتون و کامنت های قشنگتون. بچه‌ها، من چون یه مدتی ویدیو نمیذاشتم و دیدید که کم کار شده بودم، این ماه رو هر ویدیویی که میذارم اگر ممکنه حتما لایک و کامنت برای من بذارید تا دوباره ما به جایی که بودیم توی الگوریتم یوتیوب برسیم. در ضمن یه چیز دیگه که میخواستم بگم، لایف هامون رو دیگه بچه‌ها توی کانال شیرین شو میذاریم. از این به بعد لایف هامون رو توی اون کانال میذاریم. پس میبینمتون. مرسی از همتون که همراه هم هستید. یادتون نره دوستتون دارم و منتظر خاطرهای شما هستم. تا بعد، یا علی.